خب این ما اگر روند رو در نظر بگیریم از ابتدای بعد از انقلاب تا به امروز، این روند هر کوچک تنگتر و تنگتر شده. منتها یک اتفاق مهمی افتاده از سال 98 به بعد که دیگه اساسا معنازدایی شده، یعنی این کسانی که هستن به معنی هماوردی رو خب دارن انجام میدن. مثلا در انتخابات مازندران وقتی 5 نفر هستن و 4 نفر از اونها باید انتخاب بشن، بالاخره یکی باید بمونه بیرون، اما تفاوتی بین اونها وجود نداره. این از سال 98 به بعد هست که نظام تصمیم گرفته که بحث انتخابات رو عملا کنار بگذاره، در کنار به شکل به اصطلاح دوگانه‌ای با فریبکاری یک صحنه آرایی انتخاباتی رو درست بکنه. و اتفاقا اینجاست که اهمیت کار مردم، ما اگر همین نزدیک به 41% که حالا نرخ مشارکتی که هنوز البته رسما اعلام نشده رو بپذیریم، همین گویای موفقیت بزرگ مردم ایران و شکست بزرگ حکومت است. این موفقیت ما اگر برگردیم به نظریه واسلاو هاور، یعنی مقاله معروفش قدرت بی قدرتان، اونجا برجسته میکنه که از یک طرف حکومت‌های تمامیت خواه مدل جمهوری اسلامی به دنبال بست فریب و دروغ هستند و مردم علاوه بر به ایستادگی بر روی اصول راستی، اینجا بود که مردم به این نمایش انتخاباتی نگفتند و نشون دادن اون روندی که، یعنی اون شیفت پارادایمی که در ایران از سال 96 به بعد ایجاد شده که مسئله اصلی نیروهای معترض گذار از جمهوری اسلامی هست، نه اینکه مصادیقی رو در اون عوض بکنند، اون دستخوش تغییر نشده، فرصت بازسازی مشروعیت به حکومت نمیدن. و ما این سومین انتخاباتی بود که بالای بیش از 50% درش رأی ندادن و از اون طرف هم حکومت هم تصمیم گرفته خودش رو بسته تر بکنه و در دنیای موازی خودش باشه، ولی مردمش فرصت سوء استفاده رو اکثریت مردم ایران ندادن که بخوان از حالا به نوعی اونها رو بکشونه توی این بسرا نمایش انتخاباتی خودش. نکته مهم هستش که این حالا عددی که نزدیک به 41% که یک شکست بزرگ هست، خیلی تلاش حکومت برای این کرد، یعنی از ابتدا که خب اومدن به شکل مصروعی تعداد کاندیدا رو افزایش دادن، بعد اومدن پول پاشی کردن، به هر حال مبالغ زیادی توزیع شده، خرید رای، رفتن در شهرها کوچک سعی کردن که گروه‌های محلی درگیر رو هر کدوم امکاناتی بدن و اونها رو دوباره با همدیگه وارد یک دوره درگیری بکنن که یک رقابتی مثلا درست بشه، هزینه‌های هنگفتی انجام شد. بعد اومدن در انتخابات سعی کردن یه عده‌ای از بالاخره حالا اصلاح طلبان هر طور شده از اکثریتشون نیومدن، ولی یه بخشی رو بکشونن در این نمایش انتخاباتی. حتی در روز انتخابات هم مرا به غلط ادعا کردن خاتمی رای داره، دختر مهندس موسوی، ولی همه این نتایج فنحیل و تدابیر شکست خورد. حالا دارم مثل همون فریبکاری‌های قبلی ادعای پیروزی میکنن، ولی من یاد فیلم قیصر و آن دیالوگ ماندگار بهمن مفید در نقش میتی میافتادم، میگفت که حالا ما کتک خورده بود، میگم ما به همه گفتیم زدیم، شما بگید که زده.